نمیدونم درخواست هست، این درخواستا کار میکنه نمیکنه، نمیدونم. دو سه تا رو زدم فعال نشد، نمیدونم. تاج شاهنشاهی گذاشتی رو سینت، نداداش تاج سید آیپوشه. سلام آقا، سلام، درود بر شما. درود خدا بر شما آقا محمد عزیز. سلامتی. الحمدلله فدات شما آقا محمد، خیلی خوش اومدی بزرگوار. ممنون، متشکرم، سلامت باشید. زنده باشی، در خدمتیم داداش. خواهش میکنم. من یه دو سه دقیقه صحبت های شما رو شنیدم. من میخوام اینو بگم خدمت شما که ای کاش مقدار، حالا من احساس میکنم که حالا شما طرفدار نظام هستید، به افکار عقاید هر کسی هم باید احترام گذاشته بشه، ولی ای کاش من خودم یه زمانی خیلی آدم مذهبی بودم، ولی الان دیگه اصلا نیستم. و اینکه زیبایی ما میدونید در چیه که ما به زور نمیگیم آقا بیا مثلا مال ما باش، عکس این داره در زیباییتی که الان میان به ما فش میدن، اینا به زور میگن باید مثلا ما فکر بکنی، مثلا ما بیاندیشی، مثلا ما رفتار بکنی، در غیر این صورت تهدیدت میکنیم، کمی کمی شب تا صبح بهت فش خوار مادر میدیم، بگیریم تن برات هم تیر برق مهیا کردیم و آویزون. الحمدلله میگیم الان شما گفتی اینجوری، میگم انشالله که خدا آخر اوقات شما و ما رو همه ما رو به خیر بکنه، به اون راه درستی که هست ما رو هدایت بکنه. آخه زور بهت کلام میکنیم آقا بیا مثلا ما فکر بکن، نه چیزی، نه بحث این نیست، بحث اینه که میدونید چه الان تو کشور ما، بحث اینه که قضاوت کردنه. من خودم توی ایران دستم به دهنم میرسید، از کار و تلاش خودم هم بودم، ولی واقعا یه سری چیز، من الان ایران زندگی نمی کنم، من انگلستان زندگی می کنم، دو سال اومدم، ولی واقعا خونه داشتم، بهترین جا، ماشین، همه چیز، زندگیم اوکی بود، خیلی تلاش کردم تا به اینجا رسیدم، ولی خب عرضم به خدمت که یه سری چیزا رو توی کشورم میدیدم، توی شهرم میدیدم، واقعا بعضی وقتا یه خانمایی رو میدیدم که تا کمر توی صدر زباله هستن، خدا رو شاهد میگیرم میزدم کنار، بغض میکردم، گریم میگره، میدونی چه؟ چون اینا رو نمیتونستم ببینم. الان توی این کشور من دو سال اومدم، حداقل اینجا میدونید چه، اینجا حداقل اون چیزها رو نمیبینم و آرامش دارم. درسته خیلی چیزها رو ندارم که توی ایران داشتم، ولی حداقل آرامش دارم، اون چیزها رو دیگه نمیبینم. شاید بگم فرار کردم، ولی بازم توی فضای مجازی که میبینم این چیزها رو، واقعا واقعا قلبم درد میگیره. من دوست دارم اگر شما مثلا لایو میذارید، من عذرخواهی میکنم، شما از من بزرگتری، من اصلا تو کلامتون میام اگر لایو میذارید حداقل من میگم آقا ببخشید، من میگم، ولی میگم آقا خدا رو در نظر بگیریم بعد بخوایم قضاوت کنیم، چون که تو کشور ما الان ببینید یه آدمهایی توی سیستم هستن و توی نظام هستن که دارن شیره مردم رو میکشن، یعنی دارن جون مردم رو دارن، دیگه اصلا کسی دیگه توانی نداره، میدونی چی میگم؟ من حالا اون کسایی که میان فوش میدن فلان، میاد دیگه نگاه کن، طرف دیگه نمیدونه چی کار کنه، داره میاد فوش میده، ولی واقعا همه دیگه خسته شدن، واقعا خیلی ها خسته شدن، حتی اونایی که مذهبی هم بودن خسته شدن، زدن کنار. من میگم یه خورده بحث کلکل نباشه، بحث طرفداری نباشه، یه جوری باشه که آدم منطقی فکر کنه، منطقی ببینه داستانو، میدونی چی میگم؟ بحث من اینه. زنده باشی، هر نقدی که کردی. ببین شما بزرگوار الان گفتی داخل ایران وضعیت خوب بوده، تلاش کردی، زحمت کشیدی، یعنی داخل ایران، یک، داخل ایران هر کی تلاش بکنه، زحمت بکشه، مثل هر شخصی دیگه در هر کجای دنیا باشه، میتونه به مال و رفاه برسه، هر کی تلاش بکنه. خب شما تلاش کردی، به رفاه رسیدی، به قول خود دست و دهنت رسیده. دو، وقتی که وضعیت خوب شده، رسیدی به اون درجه که در توانت بوده، فهمیدی، رد شدی، دیدی یک خانومی یا یک آقایی یا یک بچه صد در زباله کرده، دنبال زباله گردی میگرده یا دنبال یه چیزی میگشته تو زباله،
برای تأمین معاشش یا روزمرگیش، شما به جایی که به این کمک بکنی اونو رها کردی اومدی انگلستان. شما این معادله رو هم نکردی به عنوان یک انسان، به عنوان یک هموطن دست یاری به سوی این انسان دراز نکردی، رها کردی، به قول خودت فرار کردی اومدی اینجا. خب این علاز فردیه، یک نمونه فردی که جنابالی با زبان خودت اومدی اینجا گفتی. ما در یه اجتماعی داریم زندگی میکنیم که یک کشور وسیعی داریم، 80 میلیون جمعیت داره، خب بسیار هم غنی، سرشار از معادن، سرشار از خلاقیت، همه چیز هست، و همین عوامل باعث شده که چشم دشمنان علیه این مملکت، نه از 44 سال جمهوری اسلامی ایران، قبل از 44 جمهوری اسلامی ایران اگه تاریخ بخونیم، چشم تمام دشمنان روی این منطقه بوده، روی این جایگاه ویژه و حساس و بسیار خوب ایران بوده. همیشه برای تلاش کردن که این ایرانو نذارن به اوج برسه، به اون باید به اون کاملی برسه، به اون پیشرفتی که مطلوب مردمی که به رفاه برسن نذاشتن. همیشه چوب لا پره پیشرفت ملت مونده. نمونه آخرش هم 44 ساله. ببین از دلسیری نبود. بعد 44 سال پیش از سر دلسیری مردم نیومدن تظاهرات بکنن، انقلاب بکنن. به قول داماد خود شاه، خب زاهدی، سرلشکر زاهدی داماد شاه بود دیگه، گفت ما ضعف داشتیم، عیب زیاد داشتیم، اشکال هم زیاد داشتیم، بی خودی مردم نیومدن انقلاب کردن. ما کلیپ ها و مستندای اون موقع قبل از انقلاب هم هست، مردم همینجوری مینالیدن گرونیه، ما نمیتونیم بخوریم. فیلماش هم اون روز هم گذاشتم تو پیجم هم هستش، میتونیم محبت کنیم بریم ببینیم. مستندا یعنی خبرنگارای قدیم زمان شاه اومدن فیلم برداری کردن از کوچه و خیابون و مردم عام. خب ما بعد از این 44 سال اومدیم گفتیم آقا بیایم خودمون باشیم، تلاش بکنیم خودمون باشیم. اون زوری که دارن به ما میگن، اون ایادی که میخوان ما رو همیشه به قول معروف بر ما سلطه گری بکنن قطع بکنیم. خب اینا هزینه داره. اومدن 8 سال سر ما جنگ رو انداختن، اومدیم تا به خودمون بیایم بازسازی بکنیم، آثار زخم و زیلهی که به پیکره وطن عزیزمون آشکار شد اومدن تحریم کردن، شبانه روز تحریم، فتنه، دل دزدی، اختلاسگر. یعنی شما فکر میکنی یارو اومده اختلاسگره، خود چیز به خدا عوامل خارجی هن صدی نوده. چرا؟ به دلیل بهت میگم 98% عوامل خود همین استعمارگرایی هستند که دشمنان ایرانن. چرا؟ به دلیل پولایی که برمیدارن کجا میبرن؟ کجا میبرن؟ خب بذارید من حالا شما سه تا، خب همین، خب همین، من شما چند تا گیسی ها میبرن فلانجا، والا صدر احمد به دزدای قدیم، دزدای بازم غیرت داشتند. یه سری ها میگو آقا من میرم دزدی میکنم و از اما خوب پیچه میرم دزدی میکنم، 4 تا کارگاه میزنم، 4 تا نمیدونم تولیدی میزنم، 20 تا 30 تا کارگر و خانواده رو بغلش نون میدن. خب اینجوری بوده. الان یارو کل سرمایه رو ور میداره دزدی میکنه، اختلاس میکنه، یارو خودش رو حزب اللهی جا میزنه، بعد به پای دین، بابا به دین ما پاکه، منزهه، خود اساس جمهوری اسلامی ایران نظامش مقدس پاکه، نگفته دزدی بکن، نگفته اختلاس بزنم، اگه عیبی هست از منه، از امثال ما هاست، خب از هموطنهای ماست که تن اشباع شدنی نیستن، تمان یا میشن عامل اجنبی که نمونه های زیادی داشتیم در طول تاریخ، الان هم هستن، رخنه میکنن داخل نظام و میان این آلودگی ها و این اختلاس کرده رو وجود میاره. اگه ناهنجاری، ما نمیگیم ناهنجاری نیست داخل ایران، دزدی نیست، هست، اختلاس هست، اختلاف طبقاتی هست، ولیکن بیشتر عواملش گفتم دشمن های ایران هم دارن برای ایران میسازن. ماها برادر من، عزیز من، جناب محمد عزیز، ماها نباید این فرصت رو بدیم این آشوب بزنیم تو آسیاب دشمن، آب بریزیم آقا ما شب تا صبح. آقا الان شما اینجا میگی اینجا نیست، شما الان 2 سال انگلیسی، بله
من همین امروز یک کلیپ گذاشتم، بازار سید اسماعیل لندن تو کانال یوتیوب هم بریم ببینید. خب اینجا کارتون خواب داره جلو پارلمان، جلو همین. شما خودتون کجا زندگی میکنید آقا سید؟ من خود لندن زندگی میکنم، جلوی بی بی سی، مرکز نفاق پراکنی کل دنیا. خب اونجا کارتون خواب است. خب از زباله جمع میکنن، تن فروشی میکنن، خونه های کثافت هستن، مواد فروشی میکنن، همه کار میکنن. خب من بگم اینو خدمت شما، اولا در مورد این مطلب من برای تمام صحبت هایی که شما کردید من فکت دارم. اولاش توی انگلستان یه قانونی هست که هیچ کس بر اساس قانون هیچ کس نمیتونه توی خیابون بخوابه و باید یه سرپناهی داشته باشه از طریق کانسیل شهر یا همون شهرداری. ولی من خودم کامل در جریان مطلب هستم. خیلی از این کارتون خوابایی که توی خیابون هستن میرن کانسیل، خونه میگیرن، اتاق میگیرن، اتاقا رو میدن اجاره، پولشو میگیرن، یا به قول معروف اینا دائم الخمرن، مشروب میخورن، یا عادت کردن تو خیابون بخوابن. این از این مطلب، چون که دولت انگلستان اصلا به ای بس کیه جان؟ ای بس کیه اینجا؟ ای بس خود شخص دیگه، ای بس دولت که نیست. یعنی اگه یه بیناموس بیشرفی میاد توی ایران اختلاس میکنه، ای بس سیستم و نظام نیست. نه، این شخصی که من عرض میکنم خدمت شما، این شخصی که من عرض میکنم خدمت شما یه شخص معمولیه. اون کسی که اختلاس میکنه خب توی سیستمه. این از این مطلب. ببین من اون دفعه هم گفتم، توضیح دادم محمد جان، گفتم یارو آدمای باهوش دل دوز. خب حکی به اندازه چیز قدیم و یارو میرفت دزدی میکرد، این کلا جوراب میکرد سرش میرفت میگه کسی نبینه، خب نشناستش. یارو میخواد بره ببینه، میخواد بره داخل این شرکت، این شرکت کلاسش بالاست، بو عطر اتکلون میده، میره کت شهروان میشه، کروات میبنده، عطر اتکلون میبنده، خودش جنتلمن میکنه. خب میره وارد سیستم میشه تا از اون اینجا دون. یارو میبینه این شرکت مذهبیه، خب مذهبیه، میره یخ آخوندی میفوشه، خب یخ آخوندی میفوشه، ریش میذاره، سیب زمینی هم داغ میکنه، میچسبنه اینجا، خودشو به عنوان یه مذهبی جا میزنه، میره بالا چیز همه جا هست. این دلیل جوری اینا رو کی بعد بگیره توی این 45 سال؟ من نمیگم قبلا خود سیستم داره دست روحانی و لاگرا. اصلا بحث روحانی نیست. شما ببینید از اولین اختلاس که سال 70 خورده ای، سال 1375 6 بود، تا الان چندین اختلاس بوده و اینا رو جلوش کی باید بگیره؟ خود نظام باید بگیره دیگه، خود قوه قضاییه باید بگیره. الان آخرین اختلاسی که شده همین 1400 میلیارد دلار جان، الان این جریان اختلاس چای دبش، همین چای دبشو آقای خب بذارید من بگم خدمتتون، این چای دبشو خود رئیس جمهور اومد گفتش که این رو ما موقعی که وارد شدیم فهمیدیم و جلوش اومدیم بگیریم که الان جلوش گرفته شده. ولی خب خود رئیس قوه قضاییه اومد گفت آقا این مال خود دولت آقای رئیسیه. این من سه تا مطلب شما گفتید، من جواب این سه تا مطلب شما رو بدم. شما اولا در مورد من گفتید که اومدم انگلستان و مطلبات نگردار. ببینید دوستا ابو علی و آقا امیر هم اومدن تلاوی عرض ادب و احترام باشون بکنیم. سلام بهشون. سلام علیکم سیدنا. و علیکم السلام من... ابو علی الورد حبیبی تفضل. كيف الحال سيد؟ الله يسلمك عمري حجينا تفضل. انا دائم تفضل. خب نه يلا صارت ميوت ابو علي ابو علي نسمعك ابو علي. عفية
ایران، جمهوری اسلامی ایران. اولی تموم شدی؟ باری کن ابو علی جان، های ابو علی سه جان میگم ماشالله خوب ایدیاشون و اضافه کاریاشون رو ریخید به حساب ها، ماشالله میان خودشون رو تو لایک پاره میکنن برای جمهوری اسلامی. از ابو علی، ابو علی فارسی میفهمی دیگه نه؟ جمهوری اسلامی پول بهتون نده بازم خایمالی میکنید یا نه همینجوری اید کلن؟ خدا رو شکر جمهوری اسلامی بهتون پولم نده به نمیدونم بیروت و لبنان و فلسطین و نمیدونم اون چهار تا کشور دونپایی که گفتی بازم طرفداریشو میکنید؟ آها، هر آزادی هستی که پول بده، هر آزادی که پول بده. مونتا پرچم ایران زیر ولایت، زیر نظر ولایت فقیه جزء بالاخره نه یا بله سیه تو که زیر پرچمه که قربونه واسه نوشتم اون تاج شاهنشاهی گذاشی رو سینه قربونه. باش اولی چرت پرتا رو ولش کن بابا، باشه اصلا تو خوبی خدافظ. سیه گفتی که یارو میاد تو اداره، گوش کن یه دقیقه حرف منو بذار حالا من صحبت کنم. گفتی که یارو میاد تو اداره میبینه توی سیستمی مذهبی هن، یارو یقه بسته و ریش هم میذاره و سیب زمینی هم میچسبونه و میره تو سیستم. خب من ریدم تو اون سیستمی که از یارو یه مدرک تخصصی نمیخواد. خب نه ببین من حرفاتو شنیدم، گوش کن. نه بذار من حرفامو بزنم، من حرف شما شنیدم، حرفتو بزن. خب بزنم دیگه، بی ادبی نگو. نه بی ادبی نیستش که آقا، واقعیته. این واژه ها رو به کار نبر، یه خورده تلخه ولی واقعیته قربونه. باش تو نوکر اسلام، تو کل ابو علی، تو کل خاندان و جد و آباد تو پیر و جوون و خواهر و برادرت اصلا فدای سید علی خامنه ای، والله ما که خوشحال میشه. خدا رو شکر ایشالا زودتر فدا بشید همتون. ابو علی باشه ویلکم، بحث رو به بیراهه نکش. من میگم خدا رو خدا کنه که همه خاندانت فدای خامنه ای بشه، ما که چیزی نداریم که، بخیل نیستیم. میگم ایشالله زودتر همتون فدا بشید. خب سید، یارو اداره ازش نمیگه آقا مدرک تخصصی تو چیه، اصلا مدرک تخصصی هم داره. خب گوش کن اینجا رو، گوش کن، من ریدم تو اون سیستم اطلاعاتی یه مملکتی، گوش کن سید، میگم تلخه ولی واقعیته. آقا خب با الفاظ بد به کار نبر. آقا به جای چی بگم به جاش که تو دوست داری؟ چی به جاش بگم که تو دوست داشته باشی؟ داداش من دارم زدنت نیستم. دارم حرفمو میزنم. خب من میگم که گل بگیرن در اون مملکتی که به اون مسئوله نمیگه آقا تخصصت چیه؟ مدرکت چیه؟ زن آقای رئیسی مدرک دکترای لیسانس نمیدونم دکترای چیشو به زبان انگلیسی تو دانشگاه انگلیس گرفته، دو خط انگلیسی نمیتونه حرف بزنه. رئیس جمهور 6 کلاس سواد داره که از خودتون میان میگن که آقا 6 کلاس سواد دارید.
یعنی گل بگیری در اون نظامی که اون معاون رئیس عملکرد نظام گوش کن سید. نه اجازه بده امیرزا صحبت کنه، من مفهومه دیگه. شما از عملکرد نظام شاکی لازم صحبتای من که گفتیم آقا مثلا فرد میاد خودش رو جا میکنه تو چیز، آیا مگه فقط داخل سیستم ایران خب رخ نمیشه تو دستگاه اطلاعاتیش؟ مثلا همین هفته اکتبری که تو اسرائیل، اجازه بده، همین هفته اکتبری که تو اسرائیل شد که بزرگترین و قدرتمندترین نیروی سرویس اطلاعاتی دنیاست موساد، انگشت به دهانشون کردن، خب واردشون شد نفهمیدن از کجا خوردن. کی چه کار کردن؟ کی چه کار کرده به اسرائیل؟ بله همین هفته اکتبری که وارد چیز شدن، حمله حماس رو میگه آقای آری، حمله حماس رو میگه. من سه دانه حماس رو دارید میگی آری جان یک دقیقه به من اجازه میدید؟ بذار محمد یه دقیقه حرفشو بزنه، من یک دقیقه. آقا سید شما یه سری صحبت ها کرد، من در حد آقا عمری روح الله محمد عمری حبیبی سلام بده سلام تا کار ابو علی، ابو علی، ابو علی، هر کسی انتقادی داره دیگه. حالا شما واحد و واحد ابو علی، ما حرف ما همه جا ابو علی، ابو علی شما آقای ابو علی والا به خدا که ما راضییم، شما همه فدای جمهوری اسلامی. آقای ابو علی شما بنیاد، شما اگر آقای ابو علی جمهوری اسلامی ایران الان پیدا نمی‌کنید، بهتر از جمهوری اسلامی ایران الان پیدا نمی‌کنید. پهلویه، مسیح علی نژاد کیه، مریم زبدریه؟ ابو علی اسمع، اسمع ابو علی ببین شما اگر که واقعا اگر شما موقعی فدایی بشی، شما سعی کن فدای کشور خودت بشی. این یه مطلب اسلامی محدودیت ها رو نداره، اسلامی محمدان اسلامی محدودیت ها رو نداره. من آها، من اسلام خواهم، با یه اسلام گرا هیچ موقع این صحبت ها رو نکنم. محمد جان بگر خوبیت محمد جان، من صورت همون ور میکنم. آفرین خب خب بذار من جوابتو بدم آقای ابو علی، یه لحظه. آقا سید من یک دقیقه اجازه دارم صحبت کنم، فقط کسی نیاد تو صحبتم. اولا ابو علی وایس، من صحبتای منو بشنو، من میدونم تو فارسی بلدی، منم انم افتهم عربی، انم عرف شوی عرف عربی مای خلف. یه لحظه اجازه بدید من یه چیزی رو بگم در مورد صحبتی که آقا سید کرد، گفت که تو توی ایران بودی وضعیت خوب بود اومدی انگلستان. اولندش که من توی همون ایرانم هم که بودم، تا جایی که لیاقتش داشتم وسعم میرسید به فقرا کمک میکردم و این باعث افتخار منه. من همین الانم که تو انگلستان هستم پول میفرستم اونجا کمک میکنم. من کارم اجرای خیابونی توی منچستر هستم. خب خیلی از ایرانیایی که توی انگلستان هستن منو میشناسن در مورد کاری که داشتم. این یه مطلب. در مورد مطلب شاهنشاهی که گفتید، اولندش این چیزی که آقای ابو علی میگه الان در حال حاضر، در حال حاضر که شاهنشاه کی بود؟ نوکر بود شاهنشاه؟ نه نوکر نبود. شما اون اواخر آمریکا و انگلستان با شاه میدانی چی؟ یعنی پادشاه. ابو علی بذار محمد صحبت بکنه، بعد ببینید. آقای سید محمد خدا در مورد شاهنشاه که شما فرمودید که نوکر بود، اولی خورده. آها اوکی، هر جا مال هر جا که هست
ایشالا سلامت باشه. آقای ایران ما دستشو میبوسیم. ببینید شاهنشاه اون 10 سال آخر انقدر سیستم نفت و اینا دستش بود خب، و اون دسترازی‌های آمریکا و اسرائیل رو داشت قطع می‌کرد و انقدر برای خاورمیانه و کلاً دنیا قور شده بود که اونا زدن کمرش رو شکوندن، یعنی خود آمریکا و اسرائیل. همین الانم نه آمریکا نه اسرائیل دوست داره که ایران جمهوری اسلامی به قول معروف از میون بره، یعنی اونا از خداشونه که جمهوری اسلامی باشه. هم من اینو خوب میدونم، هم شما اینو خوب میدونید. چرا؟ چون که از قبل جمهوری اسلامی خیلی داره میخوره، هم آمریکا هم انگلستان، متوجه هستین؟ چون که اون یه گاو شیرده داره به نام عربستان و هم امارات هم بقیه جا به قول خودشون خب، که از این ور تهدیدشو میکنه، میگه جمهوری اسلامی میزنه تو فلان تو میکنه که سلاحاشو بفروشه. الان با هم مشکلی ندارم که حالا این مسئله که شما 10 سال آخر 10 سال آخر شاه خیلی قوی شده بود. شاه شما مصاحبه های مکتوب یه چیزایی که سند هست، مصاحبه هایی که هست واقعیت داره، شما بری ببینی شاه در مقابل اون گزارشگرا و اون کسایی که اومدن باهاش صحبت کردن، بعد ببینی چی میگه دیگه. میگه من شما دستتون تو کشور ما بود، تو جیب مردم ما بود، این دستا رو من دارم قطع میکنم. پول نفت و قیمت نفت و شاه دیگه توی خاورمیانه و دنیا داشت تعیین میکرد، متوجه این؟ و اون قیمت رو داشت تعیین میکرد. ولی خب الان ما چجوری شدیم؟ شما زمانی که شاه محمد رضا شاه میرفت توی کشوری چجوری ازش استقبال میکردن؟ الان آقای رئیسی میره توی کشورها یا آقای احمدی نژاد میرفت توی سازمان ملل، همه بلند میشن میرن. یعنی هیچ ارج و قربی ما ایرانی ها توی دنیا نداریم آقا سید. این واقعیت باید شما بپذیری. من باید بپذیرم. کشور همسایه نمونش دیدار آخر رئیسی با پوتینه. بابا پوتین حتی نیومد دم در افغانستان، پوتین تا دم زیر برف وایساد تا بدرقش کرد. ببین سید، افغانستان گفتید حقابه رو ندید، ما فلانتون میکنیم، یه پیت آب براتون فرستادن. افغانستان طالبان طالبان دمپای پوش، بعد میگه همین کشور همسایه. نه اینجوری نیست. میگه اینجوری نیست، این دستان خودتون نکنید. وای بریم ببینیم دوست دیگه بیاریم بالا. من باهاتون خداحافظی میکنم. من فقط یه دعا میکنم، دوست دارم مردم کشورم خدا شاهده وقتی که میبینم مملکتت نکن هر جا هستی، فقط ما اینو ازت میخوایم. نه من اینجا اومدم برای زندگی جدید، برای موفقیت. من آرزو میکنم هر جای دنیا که باشم مردم کشورم خوشحال باشن، شاد باشن. آرزو میکنم که هیچ مردی شرمنده زن و بچهش نشه، هیچ زنی شرمنده زن و بچهش نشه، و امیدوارم اون کسایی که اختلاس میکنن، اون کسایی که حق مردم میخورن، که اون منافق، آقا سید منافق به خدا قسم، اون کسی که داره اختلاس میکنه، نه اون کسی که توی خارج از کشور داره انتقاد میکنه. امیدوارم که همه مردم ایران دلشون شاد باشه و شرمنده زن و بچهشون نشه هیچ مردی. آقا خیلی مخلصیم، خدا نگهدار شما، خدا حافظ شما. سید من سوال داشتم، تو که اینقدر از ایران تعریف میکنی چرا نمیری ایران زندگی کنی، موندی انگلیس؟ من 300 مرتبه، من 300 مرتبه فکر کنم 300,000 مرتبه من این جواب دادم. 300,000 یک بار بگو برام. گفتم دیگه داداش، نیاز به تکرار مکرر نه، دوست نداری ایران زندگی کنی؟ برو ایران زندگی کن دیگه. هر کی باید توی یه جایگاهی باشه دیگه، دفاع از آب و خاکش بکنه. قرار نیست که هر کی از ایران خارج میشه بشه دشمن ایران. شما الان اونجا داری از خاک ایران دفاع میکنی. همین که دارم الان دفاع میکنم. پویش گذاشته بودید برید فلسطین بجنگی، 5 میلیون نفر ثبت نام کردید، چند نفرتون رفتید؟ حالا فعلاً حماس داره کارو انجام میده. کار هر موقع هر موقعم خوبید به خدا شما خیلی خوبید. چیه اسمش؟ نگاه کن منو نگاه کن، عکساشو بذارم چقدر حماس داره پیشرفت میکنه. هر موقع تهران لعنتی آب دریا رو وا کرد تو تونلاتو فتح کردن، ما میریم. سید منو نگاه کن، اون کلیپر ناموسن، اون کلیپر رو دیدی؟ ارتش اسرائیل چیز کرده، پخش کرده، حماسی رو گرفتن، دختره داره ازش بازجی میکنه، میشاشه تو خودش. همتون مثل همونید. ببین شاشو، ببین
سید آخر پاییز میشمارم. آره دارم میشمارم، فقط نمیدونم پاییز شما کیمه. سید سید 5 میلیون نفرتون فقط لب و دهنید. خب میلیارد دلار خرج کردن سید جان. همه آمریکا گفت باید بره فرانسه، گفت باید بره فرانسه، اجازه بده. همه کشورهای عربی به گفته خودشون 300 میلیارد دلار خرج کردن، پول دادن، اسلحه دارن. ایران گفت بلخ نمیذارم سقوط بکنه، نذاش سقوط بکنه. اونم به موقع نترس، ببین الان به موقع ببین یکی یکی حماس و جهاد تو فلسطین. خوب گوشات باز کن، تنبلای لاتی صحبت نکن سید، بهتون نمیخوره قربونت برم. حماس و جهاد شاگرد تنبلای گردنی هستید شماها. ایران هم ببین یه گروه 30-40 هزار نفری 60 روز نمیتونن نفسشون در بیان. همین که جلوی حوثی های 30-40 هزار نفری کشورهای عربی نتونستن در میان به حمایت جمهوری اسلامی ایران. این داستان هم ببینین آخرش چجوری شما سید به قول این خانوم راست میگه، نصف فلسطین رو گرفت. لعنت شما الان تا لب مرز نرفتی، چقدر بی وجودید آخه. 5 میلیون اس نمیشین ندارید برید. شما با وجودی برو تهران رو فتح کن. هر ما رو تهران رو فتح کردی ما دیگه جایی نهریم، ما ولایی ها دیگه جایی نهریم، بنا میشیم میریم غزه. بریم باقی. والا دیگه کی دوست داره بیاد بالا؟ دایی چطوری؟ سلام دایی، چطوری؟ خوبی؟ خوبی؟ الحمدلله. بگو داداش خوبایی، فش میدادی فکر میکنم، فش میدادی علی، اشکال نداره بیا بالا، حرفی داری صحبتی داری صحبتی بکن. باشه دادم، ببین فارسی حرف میزنم همه بفهمم. من همشهریتم، من بهتر از خودت تو رو میشناسم. من بچه ایلامم. خب بجی بگم. آره بجیم هرچه نجیم داداش. ای به واقعا بجیم بمش. خب یالا بمش، یالا بمشو بمش دیگه. سید کردی دارم مگرده قصه کم ما هم ایلوی خواه مده ایران بمش یالا بزن. سید اسم خواهد بلان معرفه داشوی اسم خواهد نیسته کردی و اگر در قصه کم سید تماسه مولو کن. دزانسی من کردم، گوش به دزانسی من کردم. هاتی و خال خواهدم ایلامی و همشهری من هستی، هاتی تخراو هم دید کرا خاص. اگر تو کرا خاصی گید دهاتی قصیه ده کردی، چون آوانه هم دهاته نه خراو ده نه قصیه کردن، انتقاد خواهیان کردن، بحث خواهیان کردن. سید گوش به هست سید آبوی پوش، تو شاید من ناسی ولی من درست بناسم رفیق. همشهری ما گردیه، همشهری ما فوش دام بودم، شاید جریه دار بوی باری اما با نه نیاز نیری نیازه بیشه بیارم آبا قصیه بکه و چین آب باقیه سبر بکه دیریم قصه که مرا نیلی قصه بکه قصیه بکه ما ارده به سوا قصیه بکه قصیه بکه. ای به اگه و خاطر اسم خود ارزش قالدوی ناموسن ولی قصه لبکه ارا چه دنبال قصه لگردی رفیق. ما هم هم علی خود هم کش خود، ما هم هم آلمان خوش آتی میگه 10 سال هم آلمان. ما رفیق سمدو، ما رفیق موسا ملکو، ما ایقه زندان کش آمده ایران اندازه میسر خیلی هست. یکام کی ری؟ ما بریگ بریگ خیلی خب. ما خودزانی ملک شای ما ملک شاه اقر رفیق خودم ملک شاه درم و مولا. ای بس سید دم آدم 4 نفر نکچه مثلا سید یه قصه اراد کم ای برا ریشه سیولا که نیمه کرا خواست تو بیا بیشم چه کردم؟ قون دامه بی عدوی کردم، نامسا قون منال مردم چه کردم؟ آتو من یه خدا و پیغمبر و مملکتم دفاع کردم. آقا
ده خدا و پیغمبر دفاع به کسی و مولا ما عشق راز کن یعنی دفاع در چهار هم شما به شرفی نکن وطن تا نفروشن خاک تا نفروشن هر چی چن احترام مملکت هم کن آقای من زانیم ایراد دیری من تو انا یه نام مالت یه نام ایلام ایراد دیری چی ترا به نام تهران بیشی آقای من ایلام لخراوی من نیچی هوا درو چوارم هندوانا قول فارسی لنی تجیر بقال خوامان جی آقا ایلام گله ایلام خواه ایلام ها شما آقا ای کارا لنکن سید یه چشی بیش من بید بیش با زانی چنه جنایت دوده ایران اگر بیشی نظام درو دایه و خدا زانم آقا جمعه تا قبل از این جریانه تو کره زندان و قول معروف زندان چی تا والا چهار نفر نام بردیدن ناسیم خدا افزیان بکی سرکله دایم نزانی من چه و چس آقا جان من شما تا شکید او بناموس بشرف که خیلی که جیل حمایتی ده کردن یارو جرد داشت یه استریه دیه بکنی من شما تا شکید شواله ده کنیم خو من زانم ای و اراده و قول تو ظلم هست جنایت ولی شما آقا جان یه چشت اساسیه آقا من بیام یه دعوای مثلا ما فی ما بینه رو اقرا گپی بکنم که سود سو هر منال یه لاو برسه هر دال خیزی یه منال بیاده قصیه کن بو اخشی بیا کلگا کم ما بکنم و چو نوی که داداش من هم دوست دارم کسی که و قول خواهد من اقرا شرف دارم ناموسن ارزش را ایران خیلی قالم داداشی ولی و ناموسن وقتی دونم فوشت دن مخواهم اینام فوشت دن بودم فقط شد جریده من معذرت هستم که سید گوش بکن رای کره ملکشای ای و ناموسن رای کره ایلامی ای و کسی بای فوشی بیه آقا چه بکرم الان تو دجمین مدای تو دجمین تو هاو سر دنیا ما همه سر چه بکنم تو فضای مجازی باگ سگ دیگه چه وی بکنی من دیگه گون خوازی یکی بیای انوای من دیگه چه وی بکنم سید سید درسته سید ما هم های بدبختیه دیگه مجازی هرکی الاد یا ویگه شیر جنگل سلطان جنگل ماشاءالله باقوش دیریم من یه نام دلاش ناموسن من را چه لیفینم اصلا منو الانی آتمن او لیوه تو حضرت عباسی نه تو هم نصیحتت بکنم چون در ما گفتری فقط واسه معنوان یه همشهری نصیح اگر دوستیری وانوان یه برک بیچه یه نصیحت داد که هم رفیق ناموسن ای برای ما بیشن آقا مثلا سید آبی پوش اسم خود نیست سید آبی پوش مکن ناسم هم در خیلی قدیم کردم. اگر فیر اسم خواهم در کردم و تو خواستم فیر نام و نام در کردم دادم نام خواهم دادم آی ماتم و گیان خواهد گیان هرچه کار خاص روشل اولی که آتم در تقرای جوانه لنسل جدید دادم آقا مشتیگری یا تا اوباشگری زمین تا آسمان فرق دیره آقا یه ری ایچ نست یه ری ایچ نبکن خواسته را عاقبت و خیری هراتن و خدا و یه نام مال نیشتی ما اینک دو نام ایده اینک دودی و دو کس نناسه یا سید یه چش بوشت که ما بوشت مپید سید نه عشیرتم آرم دیای نه کسیم آرم دیای سید تو گره ملکشای ایجوره نیه برادر ما سید تو های موقعیت های جایگاه تو ما هم آلمان تو های انگلیس سید ایما نیایشم فقط تو خیلی کسی الان خارج نیایشم خدای من موقعیت دیری من آقا قشنگتر زندگی بکنیم داداش و مولا ای برای من رفیق والله بهترین زندگی میکنم بهترین اشغال میکنم بهترین زندگی رحمت و پدر ما هسته چه کم بوده دیری گوده خدا یارو باید فوشت بیه یارو باید فوشت بیه را چه آقا بیای فوش بی اگه فوشم دنا دو تو ما یه جی کارم ایو دیره یارو خوشه آتی اقنی سوزی آقا آقا سید سید میشه بیش تو فوش نه نگران بقیه نو رحمت تشیر یه قضیه رفیق آقا رضا کافه سلام علیکم اول عرض ادب مگست فوش سیدم نو سید رفیق صبر بکن مگا فوش بیام مسید تون سید یه ناسی مسید زمان سید آبی پوشی و ناسی مثل عزیز دل ما سیدی شاید ما به ناسی بوشین یا ناسمه بعد پایین میگم احترام بچه اکثر عرفای ما رو متوجه نمیشن
برادر من خود برادر من یه لحظه توجه بکن. خب بیشون بیشون میگی که سید نه یا اینجا بهت فوش ندن، بعد خودت اول من تو لایو بودم فوش نصار ایشون کردی. آره به خاطر چیه؟ 30 بار رفتم تو لایو گفتم شاید جریه دار بشه، من ازش هم معذرت خواستم. سید معذرت خواستم یا نه؟ جریه دار بشه؟ گفتم بدونی میگفتی میوردم، مگه قبلی ها رو نیوردم بالا؟ انتقاد میکردم مؤدبانه صحبتش رو میشنیدم. اوکی توزن مار شما هر موقع دوست داری بیا بالا در حیطه ادب و احترام باشه، من نوکریتون کنم، بخصوصا همشهری و همزبان من هستی. بابا مشکل سید به پیر به پیغمبر بحث این نیومده از تو طرفداری بکنه چرا بهت فوش میدن، مشکل ایشون اینه تو چرا از ایران حمایت میکنی، کجای کاری؟ نه ایران نه عزیز من، ببین رفیق اونی که شارگشو میده برای ایران من خودم هستم. تو چی میگی رفیق من؟ میخوای مغلطه کنی؟ اینجوری نیست رفیق من، من شارگ من برای ایران میدم، من از 4 تا لاشی حمایت میکنه بعد میام. برای این زن زندگی جندگی نمیدونم حاملگی منظورته، تو دفاع از اونا رو ببین. تو فارسی یا کردی؟ کرده. من منال سرپولم. اوکی منال سرپولی فارسی ایشم، بقیه احترام بدیم بقیه هنخوار. آره داداش میگم فارسی هم بگم هم. ببین تو بچه سرپولی دیگه داداش. اوکی اوکی چون صدر عزیز ببین چقدر قشنگه، ما هم همینو در حیطه بزرگتر در ایران فراتر میگیم، میگیم دوستان آقا هر جا میرین خارج از ایران میشین، اگر عیب و ایراده هست و میدونیم هم هست، آقا نه این جلو مردم و غریبه ها بگین آقا ما داخل خونمون داخل مملکتمون عیب و ایراده است، هی معذرت بخوام شروال همدیگه در اون نگاه کنیم این اینجوریه اون اونجوریه، نکنیم این کار. من حرف من اینه، اگه این کار من زشته، اگه این درخواست من غیر من نه سید عزیز دلم من با تو حرف میزنم. سید اون تتو کورنر چیز نوشته و بچه ملک شای بیارش بالا. سید من بچه ملک شای میخوای الان بفرستم براشون بیان بالا، اون خوبای ملک شایی ها. رفیق من اینو بهتونم میگم سلام علیکم و علیت ملک شایی علیکم السلام. اصلا گیده خدا و خوره رو رو تیریه بابا بابا رضای سالوشی رو و گیار فن نناسم گیار فن نجد عوضی کردیده خالو ایما خالو دیریم یا چه خسه یا باید خوی خیلی خوش شد چه خبر نزم خوی چیت داداش تو هاتی فاضل نصیحت گری آره نیتی دنا بری کرد هاتی فاضل سید گرتی یعنی نصیحت که خب اون نیت که شده دارم منال ایلامی کاملا ایلامی نه من منال ایلام نیم، تو منال ایلامی داداش تو وقیافت تو منال ایلام بوی دایم آره و یقه و صبر بکا به ادبی نیت اومد و یقه تا دیار بدش و یقه تا دیار من اول اعلام و یقه چه دیار آره دیار در حقیقت دیار نه من اول اعلام برام دایم یه تتو سابقه داری یا تو رو تنی بکوت آه زانم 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 بلانس مد بلانس مد او بزرگل تاتو کتان قدیم ولی الان هرچه بچه کنی ایمان قدیم کتای من درست خسته بکنم زمان یاد وید مرادی هستی آره دیاره بچه شیخاره آره آره دوم و سوم با خدا به خدا با سوزن جوالدوز هست با اونا با جوهر هستم با دودش آره بابا ما قدیما رفیق تا تصویرم واز بکدم رئیم تا بینو مست بینو کی تو کارو ما اگر تصویرم واز بکم ناموسم فرار که نه بابا شیر دو عالمه تو هست دو یا تو نسته دوی مولو تو باز یه لازمه بچه ها دیاره چه نوی ها بشه دیاره نشتا چه این دیاره ایشه ایشه هم که دیارو لبینه نان از سرکونه همه سرکونه نه نه بله لاشی به عدب بذار نخور بی ادبی نکن که شما با سر این کارا به کنا آشلو بچه ایلام احترام سید دیگه ببین آشلو که به در نخور ناموسا که شما با سر این بذار نا جوز و
آقا تو قیافت اندازه تیر منی از روزو خدا تا قیافت واز بکن بینو کری و کتی هستی بسه ولی یه نیانه شیده داره تاوی نام نگه ناموسه یه نه سرسور میدار دو بره گوی نه خواه گوز واقع تو کیه من هم ناموسه داقه نه بچه خواه نه دیگون ناموسی ده زیر زمین بود کم عددی ها نه دجمی ناموسی و کرد نه بابا سید یا چجور بچه یا ما دشمن ناموسی نه آقا با خدا آقا بیمه یارو خیز قندر ایلامی هم بود اگه این ایلام بزنیم ایلام هم دیای من سترکی من آقا تا آتی تا ایشید خواهد دجمین دی بعد دیای ایشید آقا تا عراق چه مردم دیای دجمین دی ایشی رو تا بلا یا برمان احسان نوسا ایلامی نیه این مرد آقا ایمه چون ایلیم بیانه بیان بچنه این بچه جوی ایلیم بیانه یاره بیان سرسور بلا نسبت دو جای پیاله بیان ناموس این بر بگان بیان نصیحت سید کن اون دام بای کنه نه آقا نه دجمی ناموسی دارت خب بردم اتا خوار کاکا یه لحظه یه بلش که دیگه رفت او دیگه رفت حالا اگه اومد بالا دوباره صحبت میکنی بذار من یه دونه اکانت تو لایوت الان فوش داد به من خب اجازه از من یه فوش بهش بدم در جوابش آره آقای عرفان فوش دادی درسته من یه چیز بهت بگم مادرتو جلو چش خواهرت همزمان پدرت نگاه میکنه میگم مادرتو جلو چش خواهرت عرفان مادرتو جلو چش خواهرت زمانی که پدرت هم نگاه میکنه میگم صلوات محمدی بفرست اللهم صل علی محمد و آل محمد صاحب خیلی خوش اومدی آقا همتون خوش اومدی گل رضا مرد آرزا امشب بحث ما در مورد این تتلو مادر داستانش چیه در مورد تتلو بود داستانش چی میشه آیا مثلا کارش دارن ندارن چی میشه داستانش اینو مسدودش کردم عرفانت کلا مسدودش کردم دمت گرم این تتلو بذار من چی بگم خب یه مدت زندانه بعد آزاد میشه آزاد میشه چون تتلو مثل پسره از توماش صالحی داره راه به راه اعتراف می نویسه توماش صالحی حسن حسین علی نقی همه رو گفت بهش تخفیف میدن به خاطری که راه به راه همه رو میگه پس تتلو آزاد میشه بعد این وسایلاش رو دزدیده بودن راست بود مثلا اگه از طرف ما رفتن من وسایلاش حالا اونا دیگه ببینید تتلو کنسرت اجرا میکرد کلی پول به درآمد تتلو خیلی بالا بود حالا اون چیزاش دیگه میمونه خودشو اون اطرافیاشو دوستاشو ببین چقدر تو بانک گذاشته پیش دوستش گذاشته اینا بعدن اون تکلیف فعلا شخص خودش مهمه که آیا اعدام میشود یا نه من میگم نمیشود نه حتی اعدام نمیشه نه خب الان در مورد خود من که موزیکاشو دوست دارم ولی شخصیتشو دوست ندارم بی ادبی زیاد میکنه فحاشی رو سن میکنه حرمت خانواده رو نمیگیره حرمت زن بچه مردم رو نمیگیره این کار زشتی بود یعنی موضوع لایو چیه؟ یه موضوع لایو هدف بده تا بریم جلو داداش اگه اجازه بدی من یه بریک بگیرم خب من یه ساعت دیگه بیام آره جون احساس با موضوع بریم جلو به قصه آره حتما یه لایف میدیم خب انشالله بیام با خود یه موضوعی راضی با مثلا تتلو یا سیاست روز آره دیگه آقا ما هم با سه کواو کنم من کواو جوالی از سریعه زن ناتی و آلمان و چی سر دارم پیش و خدای بلا بیام انشالله دیام سر دارم خواهم دیام و دست روزیه سید من شماره هم دو سه ماه پیش دارد نیسا ما و خدا وقت نه و گیام خواهد باشد نمازیانه بخونه کاری دیری انجام بیا بعدن تونسی لایف بینه یعنی تونسی فده سید دیریم از آخو دیریم یا حسین یا علی مدد یا علی
بچه برامی باشه داشت شمارت دایرکت برای من بفرست با هم صحبت میکنیم. در صد عزیزای دل من شهرمنده من بعد لایف قطع کنم، خیلی دوستتون دارم. والله ما هم صلاح شما و مملکت و آب و خاک و دینمون رو میخواییم، هر کدوم به نحوی میخواییم دغدغه اینو داریم، ولی که با روش بیادبی و تهدید و نمیدونم خراب کردن آب و خاک و دین و همدیگه من به نتیجه نمیرسیم. دوستتون دارم، مراقب خودتون باشین. یا علی مدد.